سلام بچه. تو ویدیو قبل که من قزلالا زدم مال هفته پیش، بچه ها خیلی سوالات متعددی داشتن در مورد نوع ریسه و بستن ریسه چجوری بوده. یعنی من اومدم امروز از وقت استفاده کردم تو خونه بهتون نمایش بدم. اینی که میبینید یه دونه شناور تخم مرغی بهش میگن، حالا حدودا 25 گرم، بخاطر که میتونه شما پرتاب های بلندتر داشته باشید، حالا نسبت به دریاچه که میرید پرتابتون بلندتر باشه. این کلا شناور 25 گرمه و این قسمتی که میبینید خودش سرب داره و این حالت رو آب وای میسه، شناور رو آب وای میسه. یعنی شما به هر صورتی بندازید این برمیگرده رو این حالت و این حالت نارنجی رو به عنوان یه دونه نشانگر میبینید رو آب. و بعد یه دونه حالا محافظ از هرزگرد من اینجا گذاشتم. میبینید که این شناور کاملا آزاده و ماهی میتونه نخ اصلیتون رو به راحتی بکشه. خب ما الان اینجا هنوز ریسه نبستیم، این قسمت کاملا آزاده و یه دونه محافظ که برای این گره که روی، حالا من نزدیک بهتون نشون بدم، این یه نمونه هرزگرده که روش مثل حالت چوب پنبه توره و این چوب پنبه تور باعث میشه که این رو آب مثلا وایسه و این به عنوان یه نشانگر برای شما باز عمل میکنه، چون این ماهی طول میکشه تا این ماهی رو زیر آب ببره به خاطر سنگینیش، ولی ماهی هیچ استحکاک ایجاد نمیکنه رو نخ، نمیفهمه چون این آزاده رو این فقط به خاطر پرتابتونه. در اصل این به خاطر پرتابتونه و این قسمت که به عنوان نشانگرتون استفاده میشه و حالا قشنگ هرزگرد و یک گره کاملا معمولی به هرزگرد ما زدیم و این قسمت میاد نخ از ریسه، حالا ما حالا چه ارتفاعی چه ریسه چه نوع ریسه داشته باشه حالا فرق نمیکنه، بستگی داره با اون محیط. حالا من این قسمت حالا یه ریسه عادی و این ریسه عادیتون اینجا قرار میگیره و روی این بسته میشه و به این قلاب میشه و بعد این قسمت تومه شما قرار میگیره، تومتون میاد روی این قلاب. حالا من الان یواش یواش دیگه از قلابای 6 و 8 استفاده میکنم بیشتر، چون زمستون حالا ماهی‌ها کمتر تحرک دارن و اگه تومه رو بخواد بزنه قلاب بزرگ باشه قلاب از دهنش در میاد، چون ماهی خیلی حساستر به تومه ضربه میزنه تو زمستون تا موقعی که خیلی گشنه است، یعنی میبره تومه رو. ولی خب یکم حالا من از این قلاب استفاده میکنم، حالا یه نمونه قلابه، من نمونه مختلف استفاده میکنم و این حالا تو شرایطی که شما میدونید که شاید ماهیتون حالا سطح آب، حالا میخوای سطح آب رو بسنجید، خب حالا مثلا من اینجا حدودا نیم متر ریسه گذاشتم، شما میخواید تو سطح آبتون رو بسنجید، میاید در ادامه همین ریسه که الان بحث کردید یه دونه شناور دیگه میزنید روی این نختون که زدن اینم، حالا من اینجا این نخو بهتون طریقش رو بهتون نشون میدم، نمایش میدم که راحت متوجه بشید منظورم چیه. خب اینجا شما اول باید این گرهتون رو بردارید، یعنی بچینید و چون نخ به این صورت در این قرار میگیره که شما اینجا 2 تا پلاستیک دارید، این رو این داره بازی میکنه و ما میخوایم نخو از رو این رد کنیم که اینجا قفل بشه. پس شما باید این 2 تا پلاستیک رو اول نختون رو از تو این پلاستیک ها رد میکنید که حالا اکثرا سوراخشون نسبتاً بزرگتر هست و الان میبینید این اولین پلاستیک رو رد کردم و دومی هم از این قسمت رد میکنم. البته قبل که اینو رد کنم من باید اینو رد بکنم، چون و بعد اون حالا
چون اگه الان اون پلاستیک رو رد کنم دیگه اینو نمیتونم رد کنم و اول پلاستیک شد، بس شد، بعد این اشتباه پوید، این میاد بینشون برای نگهداری از نختون و که این ثابت بمونه، یعنی شما اون اتفاقی که میخواید و ثابت نگه دارید. الان این شد، الان اینجا که میبینید این خیلی کاملا متحرکه ولی هنوز حالت سفتی نداره، چون باید با این دوتا پلاستیک سفت بشن. و حالا اینجا من اینو در این قسمت قرار میدم، یعنی جایی که دیگه حالا نخمون رد شده بود، میبینید نخ و پلاستیک بعدی رو هم میاریم بالا و این قسمت داخل این چند بار مصرف هست. اگه تو آب حالا نختون پاره نشه، گم نشه، وگرنه میتونید چندین بار ازش استفاده بکنید، چون تو هر بسته‌اش حدوداً 2 تا 5 تا بستگی داره به نوع بسته. الان که میبینید مثلا من الان میخوام خیلی بیارم رو سطح آب توممو و تومم هم شناور نیست و تومم هم میره پایین و شما میبینید مثلا حدوداً من الان میخوام در سطح حدوداً 15 سانتی آب ماهیگیری بکنم و الان اینجا تومم قرار میگیره و این باعث میشه که تومتون رو آب نگه داره و خود همینم بازم میشه یه دونه نشانگر که اگه این اول غیب شد و بعد این دیگه، حالا اینجا این به این وصل میشه، یعنی شما انتهای ریستون که اینجا باشه یه گره حلقه‌ای میزنید به این و این گرهتون داخل این قرار میگیره و تمام. این بود از ریسه اولم که من باهاش 2 تا ماهی گرفتم با این ریسه و گفتم حتما بهتون نمایش بدم اینجا. و الان ریسه بعدی که میخوام بیارم از کفه که خیلی از سوال پرسیده بودن اون چه مدلیه، الان در ادامه نگاه بکنید. خب ریسه بعدی که بیشتر ماهی گرفتم اون روز، حالا 2 تا رو اون به صورت شناور گرفتم و این به صورت کف که یه دونه سرب شیشه‌ای هست. حالا من نمیدونم این مدلات تو ایران هست یا نه. شما این دومش رو که نگاه بکنید، این دوم و این سر، شما باید اینو به این صورت ببندید که وقتی که قلابتون، حالا این سر قلابتون میشه، این میاد به سمت سر قلابتون و به خاطر حالت کششی که موقع پرتاب داره سنگینیش باید رو به تومتون باشه، رو به جلو باشه. یعنی شما موقع پرتاب میکنید ریستون اینجا قرار میگیره و اینم که بازم من میگم همه، یعنی سربایی که من میبندم هیچ نوع استوپری اینجا نداره یا اصلا درگیر نیست، سفت نیست و مثل همون حالا ما میگیم سرب زیتونی که میبندید شما آزاد، مثل همون تومه داره عمل میکنه. شما به جای این میتونید سرب زیتونی یا اون سربای تخته‌ای و هر صورتی هر سربی که دارید میتونید استفاده کنید. حتما نباید این مدلی که من دارم استفاده میکنم باشه. این تو آلمان بیشتر متداوله و دارن استفاده میکنن با این روش و ما هم استفاده میکنیم، چون یه مزیت که این داره، این سطح رو همینجوری یواش یواش طی میکنه تا برسه به پایین. مثلا اگه سرب تو 2 ثانیه بره پایین، این حداقل 4-5 ثانیه طول میکشه تا یواش یواش، و این بازی کردن یواش یواش باعث میشه که وقتی تومتون شناوره از این جلو داره بازی میکنه رو ریستون، تومه هم حالت بازی میکنه میره پایین. بعضی موقع شده که من اینو پرتاب کردم تو 30 ثانیه اول ماهی زده، چون تومه داشته میرفته پایین، همونجا حالا ماهی بوده، جلو دماغش بوده، ماهی برداشته جمع کرده برده. حتی تو دستم احساس کردم که ماهی نوک زد و بعد تقه رو که زدم دیدم آره هنوز پرتاب نکردم ماهی زد برام. این احساس هم میکنه. حالا بیشتر دوستانی که خیلی ماهی گرفتن توی یه روز و ماهی واقعا میزده، این احساس رو 100% کردن، این تجربه رو داشتن.
و بازم که عرض کردم یه دونه محافظ براش گذاشتم، یه دونه مهره گذاشتم و میبینید حالا این مدل هرزگرد اینجا کاملا ساده است، هیچ حالا چیزی روش نیست که شناور تور باشه چون ما میخوام کامل بره پایین، ولی هرزگردم و سعی کردم سنگین نگیرم، سبک بگیرم که ماهی باز در حال کشیدن هیچ استرسی نداشته باشه. و این قسمت برای که مثلا سطح حالا ارتفاع رو من بسنجم با چه ارتفاعی همیشه از کف ماهی بگیرم، میام همیشه حالا اینجا سربم خیلی بزرگه چون می‌خواستم بهتون نمایش بدم، ولی در اصل نسبت به طعمه شناوری که استفاده میکنم سربو حالا ریزتر میگیرم که بازم رو همین ماهی خیلی استحکاک رو نخ حس نکنه که بفهمه چیزی نخو گرفته که ماهی راحت بره. به خاطر همین هست که ما چرخمون اکثرا ترمزش بازه و رها میکنیم که ماهی با خودش ببره. تو آلمان بیشتر این حرکت رو میزنیم. حالا بعضی از دوستان من گفته بودن چرا همیشه ترمزت بازه، چرا چرخ. من خودم چون اکثرا میرم دور میشم از چرخام، میذارم که توی آرامش خاصی باشن، بالای چرخم وای نمیستم، سر صدا ایجاد نمی کنم و به این چی دارم که سر صدا باعث میشه که حالا ماهی زیاد سمت شما نچرخه یا نیاد. به این من اعتقاد دارم. و این قلابم که حالا یه تیک از اون بزرگتر بود و میبینید کجی قلابو که خیلی رو این قلاب حالا ماهی بیشتر گیر میفته، گیر میکنه و شما میتونید رو این راحت تر مخصوصا کرم زنده استفاده بکنید و از سطح بالا به پایین یا از همون پایین میتونید اینجا یه دونه از همون اشتراپویدای حالا کاوچوب ریز بزنید و تومه کرم زنده تون که چون سنگین شناور نیستم این بالاش بزنید. با اون هم من به اون وسیله ماهی هم گرفتم رو همین سیستم. و این هم که سیستم ما هست، این سیستمی که من حالا خیلی از بچه ها سوال پرسیده بودن و گفته بودن چجوری میبندیش و این الان طریقه بستنشه که شما میبینید اون ریسه اولی هست که میاد این قسمت هرزگرد و یه دونه محافظ از هرزگرد و سرب شناور سرب شما که حالا اینم وزن من 25 گذاشتم چون من بیشتر پرتابم بیشتر بلنده و تست میکنم از دور، تست میکنم تا میام نزدیک بیشتر سعی میکنم با 20-25 گرم، ولی خب اگه دریاچه کوچیک باشه دیگه با همون 10 گرم تست میکنم چون نمیتونم پرتاب بندازم بیفته رو همسایه یا همسایه رو اذیت بکنید. نخم بچه ها سوال داشتن میگفتن از چه نخی استفاده میکنی. این قسمت که حالا ریسه اصلیمون من همیشه چون حالا زمستونم اکثرا که دیگه مونوفیل بیشتر جواب میده تا شما بیاید از نخ ابریشمی استفاده کنید. نخ ابریشمی به خاطر که خیس میشه بارون میاد لایه هاش یخ میبنده و موقعی که رو چرختون میخواد باز یا بسته بشه به سختی گیر میفته و ماهی رو از دست میدید. ولی نخ مونوفیل این اتفاق واسش نمیفته و بستگی داره به ماهی هدفتون. مثلا شما مونوفیل، این مونوفیلی که اینجا میبینید این 0.25 هست و میام برای این قسمت از نسبت به این قسمت نخ ریسمو خب یکم نخ ریسمو نازکتر میگیرم، 0.20 میگیرم، 0.22 میگیرم که اگه خواست پاره بشه نیاد از اینجا پاره بشه. البته خب اگه گره‌تون بد باشه ممکن از گره‌تون پاره بشه که همیشه باید گره رو تست بکنید و مطمئن بشید از گره‌تون چند بار تست بکنید. بهتر از اینه که تو دستتون پاره بشه یا کلا گره‌تون خراب بشه تا تو آب یا ماهی رو از دست بدید. و همین چنین این قسمت خیلی مهمه، این گره که اینجا میزنید با این و یا حتی هرزگردتون رو چک کنید که ضربه‌ای نداشته باشه. اگه هرزگردتون خرابی رو هرزگرد باشه، مثلا اینجاش ضربه خورده باشه، تیزی داشته باشه، این تیزی باعث میشه که این گره‌تون سریعتر پاره بشه و همون باعث میشه. و حتی بعد از هر بار ماهیگیری اگه خواستید این نخ ریستون استفاده کنید با بین دو تا انگشتتون این نخ رو بگیرید و همیشه این تست کنید این قسمت رو. اگه زدگی داشته باشه این زدگی رو مثلا اینجا
یکم زدگی میبینید و مطمئن بشید اوکی این زدگی خوب نیست، اینو از همینجا پاره بکنید و ادامه نختون استفاده کنید اگه اندازش براتون خوبه. اگه هم نیست که کلا نخو در بیارید و حالا دوباره رو سر قلابتون بپیچید. البته خب این نمونه قلاب، حالا اینا قلابای هست که بیشتر کارخونه‌ای بسته شده و من بیشتر از این قلابا میگیرم چون مثلا تو زمستون واسه من راحت تره، سریع از تو جعبش در میارم و حتی شده که همون قلابی که از کارخونه گرفتم همونم پارگی داشته و ماهی رو از دست دادم. و این شد که حالا این سیستم ما. و اگه بخوام حالا این سیستم رو براتون به صورت نقاشی براتون بکشم، شما یه دونه، حالا چون یکی از بچه ها گفته بود حالا اگه اینجا شما قلابتون باشه و این نختون نخ اصلیتون باشه، شما میاد این قسمت حالا شما هر سربی که دارید، حالا من می‌نویسم سرب آزاد، این قسمت سربتون قرار میگیره و بعد از اینکه به سربتون یه دونه، حالا اینجا ما گفتم بهتون یه دونه از این پله ها که برای محافظ از هرزگردتونه و این قسمت حالا من هرزگرد رو به این شکل براتون میکشم. این قسمت هرزگرد شد، این قسمت سرب شد و این قسمت میزنم محافظ گره. در اصل این محافظ گره که این محافظ گره میتونه حالا همین یه دونه از همین حالا پله ها باشه که از گرهتون محافظت کنه و بعد نخ ریستون، حالا ریستون که بعد یه دونه قلاب، حالا اینجا قلابتون هم میتونه 6 8 یا 4 باشه. من قلاب 4 6 8 باشه که نسبت به تهمتون. و اگر برای تنظیم ارتفاع خواستید میتونید یه سرب بزنید، یه سرب ریز. حالا من اینجا می‌نویسم سرب کوچک برای تنظیم ارتفاع، یه سرب کوچک برای تنظیم ارتفاع. پس اینم شد قلابتون، یه سرب کوچک، اونم هرزگرد و این ریسه ما الان آماده است واسه ماهی زدن. امیدوارم تونسته باشم یکم بهتر و شفافتر براتون توضیح بدم که بدونید. حالا نخم اینجا من میتونم براتون بنویسم، من نخ مونوفیل من 0.25 رو استفاده کردم و نخ ریسه 0.22 یا 0.20. حالا میتونید رو نخاتون برای اینجا می نویسیم قزل حالا. پس اینم حالا برای اون دوستانی که گفتن برای ما به صورت عکس یا حالا نوشتاری توضیح بده، امیدوارم بتونم با این روش، حالا با این توضیحات کمکتون کرده باشم. مرسی. اگه خوشتون اومد سابسکرایب کنید، لایک کنید، کانال منو دنبال بکنید و ویدیوهای دیگه قزلی رو ببینید حتما.